دوستان به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با بیماری بواسیر یا هموروئید و درمان‌های خانگی آن ویدیو رو برای شما تهیه کردیم که امیدواریم مورد استفاده شما قرار بگیره. شاید تا به حال نام بیماری بواسیر یا هموروئید رو شنیده باشید. شاید این بیماری در گذشته اغلب در افراد سالمند دیده می‌شد، اما این روزها به خاطر سبک زندگی مدرن و رژیم‌های غذایی نامناسب بسیاری از جوانان رو به هموروئید دچار کرده. خیلی از افراد به دلیل اون که از معاینه پزشکی میترسند یا خجالت میکشن درمان هموروئید رو پشت گوش میاندازن و وقتی که به پزشک مراجعه میکنن دیگه دیر شده و راهی به جز جراحی باقی نمونده. اما تمام موارد بواسیر لزوما به جراحی نیاز نداره. راهکارهای ساده‌تر و کم هزینه تری نیز برای کنترل و درمان این بیماری وجود دارد. در این ویدیو سعی داریم شما را به طور کامل با این بیماری دردناک، علائم، روش‌های درمان بواسیر و پیشگیری اون آشنا کنیم. هموروئید یا بواسیر چیه؟ هموروئید یا بواسیر بیماری مزمن و شایعی است که اکثر انسان‌های بالغ در دوری از زندگی به اون دچار میشن. این عارضه با خارش و احساس ناراحتی و خونریزی همراهه. هموروئید یا بواسیر عبارت از سیاه رگ‌های گشاد شده و واریسی در مقعده که ممکنه در مجرای مقعدی که اون رو بواسیر داخلی یا خارجی مینامند ایجاد بشه. این عارضه میتونه به هنگام دفع مدفوع درد و ناراحتی و گاهی خونریزی به همراه داشته باشه. علتهای شایع بروز هموروئید یا بواسیر چه چیزهایی هستند؟ هموروئید و بواسیر به شرایطی اطلاق میشه که در اثر عوامل مختلف به ویژه یبوست شدید و طولانی و حتی اسهال طولانی رگ‌های خونی منعقد رو متورم کرده و در داخل و یا خارج مقعد به صورت یک زائده ایجاد میشه که گاهی با خونریزی و درد سوزش شدید همراهه. علاوه بر یبوست، با افزایش سن، حاملگی و فشار زایمان طبیعی، رژیم غذایی کم فیبر و ویژگی‌های وراثتی و عدم ورزش و تحرک در ایجاد و تشدید هموروئید نقش زیادی داره. همینطور استرس و فشارهای عصبی، بالا رفتن فشار خون در سیستم گوارشی که در اثر اعتیاد به الکل به وجود میاد و همینطور آرزوهای کبدی نیز از علل شایع بروز بواسیره. اما علائم و نشونه‌های بروز هموروئید یا بواسیر چه چیزهایی هستند؟ درد، خارش، التهاب در ناحیه مقعده. انواع هموروئید یا بواسیر کدوم ها هستند؟ هموروئید خارجی. در این حالت هموروئید از درون روده متورم میشه و بیمار درد و ناراحتی بسیاری رو تحمل میکنه و در هنگام دفع مدفوع منجر به خونریزی میشه. اما هموروئید داخلی، این نوع هموروئید یا بواسیر در زیر پوست کنار مقعد ایجاد میشه. در این نوع بواسیر یا هموروئید بسیار حساس‌تره و بیمار احساس درد و خارش بیشتری داره. علاوه بر اینکه داروها و پمادهای مختلف برای درمان و کاهش اثرات این بیماری شایع وجود داره، درمانهای خانگی و طبیعی همیشه بهترین گزینه هستند و به خصوص اینکه اگه شما در خانواده هستید که همگی مشکلات هموروئید دارند، احتمال ابتلای شما نیز زیاده و بهترین راه پیشگیری با درمانهای خانگیه تا هرگز با این بیماری آزاردهنده مواجه نشید. اولین طریق استفاده از آب تربچه است. سعی کنید 1/4 فنجان آب تربچه رو در روز 2 بار بنوشید، صبحها و شبها. به مرور میزان آن را به نصف لیوان برسانید. دومین مواد لیموی تازه است. نصف یک لیموی ترش رو داخل یک لیوان شیر گرم بچکانید و اگه طعم اون اذیتتون میکنه کمی عسل هم داخلش بریزید. روزی 3 تا 4 بار این ترکیب رو بخورید. لیمو دیواره رگ‌های خونی رو تقویت میکنه. اگه شیر نمیتوانید بخورید، نصف لیمو ترش رو با دمنوش زنجبیل، نعنا و عسل ترکیب کنید
و روزی ترکیبات برای هموروئید عالی هستند. مواد بعدی استفاده از علف تازه کدو قلیایی یا کدو تلخه. آببرگ‌های کدو قلیایی رو بگیرید و 3 قاشق چایخوری از اون رو صبح‌ها ناشتا با 1 لیوان شیر مخلوط کنید و با شکم خالی بنوشید. 1 ماه این کار را انجام دهید تا نشانه‌های بواسیر کاملا از بین برود. مواد بعدی آلووراست. خاصیت ضد التهاب آلوورا یک داروی مفید برای بواسیره. از ژل داخل برگ‌های آلوورا برای از بین بردن التهاب و از سوزش مقعد استفاده میشه. برگ آلوورا را در یخچال خنک نگه دارید و ژل آن را به مقعد بزنید. مواد بعدی انجیر خشک. انجیرها را بشورید و شبها در آب بگذارید. صبح با شکم خالی آب انجیر را بنوشید. مواد بعدی حبوباته. خوردن همه نوع حبوبات به علت فیبر زیاد آن برای از بین بردن هموروئید بسیار مفیده. حتما در رژیم غذایی خودتون بگنجانید. مواد بعدی سرکه سیب. 1 قاشق چایخوری سرکه سیب طبیعی رو در 1 فنجان آب مخلوط کنید و روزی 2 بار بنوشید. اگه تحمل سوزش اولیه سرکه سیب رو دارید، با پنبه سرکه سیب طبیعی رو به مقعد بمالید. در آغاز ممکنه سوزش داشته باشه اما خیلی زود خوب میشه. مواد بعدی سیاه‌دانه است. 1 قاشق غذاخوری سیاه‌دانه را روی حرارت تفت دهید و با همین میزان سیاه‌دانه تفت داده نشده ترکیب کنید و پودر کنید. روزانه نصف قاشق چایخوری از اون ترکیب رو با آب بخورید. مواد بعدی زیره است. 1/4 قاشق چونوک انگشت نمک خیلی کم مخلوط کنید و با آب ولرم روزی 1 بار بخورید. مواد بعدی روغن بادامه. روغن بادام خشکی و پارگی ناشی از یبوست و بواسیر رو بهبود میده. برای چرب کردن مقعد کمی روغن بادام روی پنبه بزنید. می توانید این کار رو هر چند بار در روز که احساس نیاز کردید انجام دهید. مواد بعدی روغن زیتونه. روغن زیتون هم به علت خواص آنتی اکسیدانیش برای هموروئید بسیار مفیده. همچنین روغن زیتون کمک میکنه رگ‌های خونی راحت‌تر حالت ارتجاعی داشته باشند و کمتر مانع از خونریزی هموروئید شوند. روزانه مقعد رو با پنبه و روغن زیتون چرب کنید. مواد بعدی آب گرم هست. روزی 2 بار ناحیه مقعد و باسن رو در آب گرم به مدت 10 تا 15 دقیقه قرار بدید. این کار باعث کاهش درد و التهاب هموروئید میشه. مواد بعدی کیسه یخه. برای از بین بردن التهاب و ورم ناحیه مقعد از کیسه یخ استفاده کنید. این کار درد رو هم زود آرام میکنه. این کار رو روزی 2 تا 3 بار انجام بدید تا درد رو آرام کنید. به ویژه که یخ باعث جمع شدن رگ‌ها میشه و کمتر رگ‌های خونی از مقعد بیرون میزنه. مواد بعدی چای کیسه‌ای است. چای کیسه‌ای هم یک درمان سریع و در دسترسه. چای کیسه‌ای هم یک درمان سریعه. کافی است چای کیسه‌ای رو به مدت 3 دقیقه در آب بگذارید. بهتر خودتون چای کیسه‌ای درست کنید تا از کیفیت و خواص چای واقعی برخوردار باشه. همین کار رو با چای سبز هم میتونید انجام بدید. بعد از اینکه چای کیسه‌ای کاملا خیس خورد، آب اضافی اون رو بگیرید. از اونجا که چای ایجاد کننده لک روی لباس می باشد، اون رو روی نوار بهداشتی بگذارید و استفاده کنید. مطمئن شید که چای کیسه‌ای با مقعد در تماس باشه. به مدت 30 دقیقه بگذارید در آن مکان بماند و میتونید که این کار رو چند بار در روز انجام بدهید و هر بار از چای کیسه‌ای تازه استفاده کنید. مورد بعدی ورزش هست. ورزش و تحرک روزانه تأثیر زیادی در بهبود یبوست داره که عامل اصلی هموروئیده. حتما روزی 20 دقیقه حرکات ورزشی انجام بدید تا مشکلات گوارشی خود به خود بهبود پیدا کنند. همچنین کارهای زیر رو میتونید برای کاهش درد انجام بدید. زمان نشستن در توالت رو به حداقل برسانید. هنگامی که نیاز به اجابت مزاج دارید در اسرع وقت به دستشویی بروید. برای تغییر دادن موقعیت رکتوم هنگام اجابت مزاج پاهایتان را روی یک 4 پایه کوچک قرار دهید.
مردویی فرنگی. اگه باردار هستید به پهلو بخوابید. این کار به کاهش فشار اطراف مقعد شما کمک میکنه. در مورد مصرف یک نرم کننده مدفوع یا یک مکمل فیبر مانند پسیلیوم یا متیل سلوز از پزشک خودتان سوال کنید. اضافه کردن یک قاشق غذاخوری روغن معدنی به غذا نیز میتونه به نرم شدن مدفوع کمک بکنه. ناحیه مقعد رو تمیز نگه دارید. به طور منظم دوش بگیرید و بعد از اجابت مزاج مقعد و ناحیه اطراف اون رو کاملا بشویید یا از دستمال‌های مرطوب برای پاک کردن آن استفاده کنید. برای شستشوی ناحیه مقعد از یک لگن مخصوص شستشوی مقعد استفاده کنید یا چند دقیقه درون وان آب گرم بنشینید. همینطور در کنار درمان‌های خانگی کرم‌های آنتی هموروئید را از داروخانه‌ها تهیه کنید و به محض مشاهده علائم بواسیر و هموروئید از اونها استفاده کنید. نگذارید این بیماری طولانی شود، چون در این صورت مجبور به عملهای جراحی سخت و حتی بیماری‌هایی مثل سرطان مقعد و روده می‌گردد. دوستان عزیز، از شما تشکر می‌کنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً عضو کانال ما بشید و همینطور از ویدیوهای کانال دیگر ما هم دیدن کنید. امیدواریم که